به چی اینقدر زل زدی؟ مگه قبلا ما رو ندیدی؟ من چه نیازی دارم به دخترای بیکار و احمقی مثل تو زل بزنم؟ من با دخترای زیبایی دوستم که شما دوتا جلوشون هیچی نیستین. به به، پس آقا با دختری خوشگل دوسته. به نظر میرسه اون دخترای خوشگل کورن. میخندید نه؟ بفرما. خب وقتی جوک میگی میخندیم دیگه. حالا شما بگید کجا دارید میرید؟ میرم پیش دایی اقبال. حرف از دخترا میزنه و ملاقات پیش داییش میره. حتما اونا رو توی شیشه نگهدار ترک نخوره. تو با من زبون درازی نکنی به نفته. مامانم راست میگه. مادر تو زن زبون درازی بوده. منو ببین، یک کلمه دیگه بگی دندونتو میشکنم. چرا؟ عصبانی شدی؟